دوستا خوب بخیر جانشون جاره دوستا میتونن که خودشون میگنن روی دیگه دوستای کارگر است از گذشته چندین دیر که اینجا ماه و کارم پیدا نمیتونه دیگه انشالله امید منم که خود شما هم از ما باشین. سرسبگاه است دوستان گفتم نه به خاطر که سرسبگاه است کارگرام تا بالا ناماده زیادترش و گفتم میتونین بیشتر از 500-600 کارگر وقتی که ما در سر رود میشه تا 12 بجه 1 بجه اینا متل کار است که کارم پیدا نمیتونه دیگه بسیار سخت تیر میشه برای تمام شه دیگه یعنی کارگر میتونه که هر کس شنیخته از خود ببره و کارگرایی که شنیخته نداشته باشه اونا منج ممنه و بیچاره روزانه هم زنج پسکی ساعت 12-1 بجه پسکی سون خانه خمونه دیگه کوشش کنیم که اگر کار بوده قد خو یک نفر دیگر هم ببریم شنیختگی توغ نکنیم توغن که بهتر کار مونه دیگه هم نفرار ببریم برای خو تا که هم روزگارش بچله دیگه امیدوارم جور باشین تا دیگه برنامه را خداحافظ وقتم خوش.